ایرج مشروع خبرها. شاهنشاه و شهبانو بعد از ظهر امروز برای استراحت تهران را ترک کردند. شاهنشاه و شهبانو ساعت 1:08 بعد از ظهر سوار هواپیمای جت شاهین شدند و به سوی اصفهان عزیمت کردند. شاه رفت. تصاویری که در این بیش از 14 زیاد دیده شدند. روایت حکومت کنونی ایران فرار شاه است. روایت خودش اما نه. ماها استراب، هفته های پرتلاطم و سرانجام یک تصمیم. بامداد 26 دی 1357، کاخ نیاوران نماد آخرین دهه پادشاهی پهلوی. تصمیم قطعی به خروج از کشور را 10 روزی بود که شاه گرفته بود و آنطور که شهبانو فرح پهلوی در کتاب خاطراتش نوشته، او مایل بود که خبر سفر به این گونه اعلام شود که آنها برای چند هفته استراحت به خارج سفر می کنند. روزی که می رفتیم، یعنی صبحش، بیشتر یادمه که همه آمده بودن، کسایی که کار می کردن در کاخ، از خدمتکاران یا افسران یا خانمایی که کار میکردن، خیلی گریه میکردن که نرین بمونیم. ما همش میگفتیم و امیدم داشتیم که فکر نکنه اینجوری نمیمونه. میگم موقعی که آدم مملکتش و مردمش و هموطنانش و همه زندگیشو میذاره، اصلا چیزای مادی دیگه ارزشش رو از دست میده. ولی یادم فرناز تلفن کرده بود، گفتم چی میخوای برات بیارم؟ و پوستر ستار تو اتاقش بود و عکس تیم فوتبال ایران. سفیران بریتانیا و آمریکا در تهران مرتب به دیدار شاه می رفتند و آنطور که نزدیکان خانواده سلطنتی می گویند، هر دو به خروج شاه از ایران اصرار داشتند. ویلیام سالیوان، سفیر آمریکا در تهران، در همان ساعات آخر با شاه دیدار کرد. بیاد دارم که خداحافظی غم‌انگیزی بود. دم در دست او را فشردم. هم من می دانستم و هم خودش می دانست که دیگر هیچ وقت بر نخواهد گشت. اما هر دومون این طور وانمود کردیم که دارد برای یک تعطیلات کوتاه مدت از کشور خارج می شود. فرح پهلوی می گوید از روزی که بنا به رفتن شده بود، به تنها چیزی که فکر می کرد جمع کردن خاطراتی بود که این سو آن سو مانده بود و در صدر همه آنها تصاویر و آلبوم های خانوادگی. او از خبرنگاران خارجی، از جمله خبرنگار بی بی سی در تهران، خواست تا بعد از خروجشان از ایران به کاخ بروند تا خودشان ببینند که برخلاف ادعای طرفداران آیت الله خمینی، آنها چیزی با خود نبردند. این بخشی از آن گزارش. هیچ چیز گران قیمتی از کاخ‌ها بیرون نرفته. شاه فقط برای یک سفر تفریحی خارج شده. اینجا اتاقی است که خانواده سلطنتی برای استراحت و دیدار با دوستانشان از آن استفاده می‌کردند. اتاقی با هزاران کتاب. در دفتر شهبانو فرح همه چیز دست نخورده است، اما یک دستیار او به ما گفت که تنها چیزی که شهبانو فرح با خود برده عکس‌های خانوادگی است. آنچه مسلم است این است که هیچ یک از اشیای گران قیمت مجموعه‌ای که پادشاهی پهلوی در طول سال‌ها جمع‌آوری کردند از کاخ بیرون نرفته و خدمتکاران تلاش می‌کنند تا زمان بازگشت زوج سلطنتی از آن مراقبت کنند. بامداد آن روز شاه مثل هر روز عادی دیگر در 37 سال پادشاهیش به دفتر کارش رفت. آخرین ملاقات کننده پیش از خروجش از ایران محمد باهری بود، وزیر پیشین دادگستری. خیلی ناراحت، خیلی مضطرب بود، واقعا به گریه افتاده. اونم خیلی متاثر شد. به من گفت که چی میگی؟ دقیقه شماری میکنن که من برم. به شاه گفتم که چه شما مردم نگفتید؟ به کدوم مردم بگم؟ و همین مردمی که میرن پشت بام میگن خمینی رو در ماه دیدی؟ دو هلیکوپتر جدا شاه و شهبانو را به فرودگاه مهرآباد میبرد که موج اعتصابات در امانش نگذاشته بود. همزمان در پارلمان کابینه دکتر شاپور بختیار به رأی اعتماد گذاشته شده. امکان ارتباط میان فرودگاه و مجلس به دلیل اعتصاب کارمندان شرکت مخابرات وجود نداشت. شاه می گفت نمی رود تا تکلیف کابینه روشن شود و همزمان این گفتگو را با رادیو تهران انجام داد. یه مدتی که احساس خستگی می کنم و احتیاج به استراحت. زمانم گفته بودم که تا خیالم راحت بشه و دولت مستقر بشه بعد مسافرت خواهم کرد. شاپور بختیار بعد از کسب رأی اعتماد به فرودگاه پرواز کرد تا شاه را در کنار سران ارتش شاهنشاهی بدرقه کند.
در تصاویر دکتر بختیار پشت سر شاه راه می رود و اشک می ریزد. گرچه هم شاه و هم شاپور بختیار آخرین نخست وزیر دولت شاهنشاهی ایران به بازگشتش امید داشتند. هواپیمای اختصاصی خانواده سلطنتی شاهین را خود شاه تا خروج از ایران خلبانی کرد. و این واکنش آیت الله خمینی همان روز در پاریس در حالی که لبخند میزد اما از بدرقه شاه توسط ارتشی ها خوشحال نبود. ما از نظامی ها هیچ خوفی نداریم. اونهایی که به ملت ایران خیانت میکنند باید کنار بروند و ما در تصمیم خودمون باقی هستیم و ملت ایران باید در تصمیم خودش باقی باشد. هواپیما راهی مصر شد، جایی که انور سادات رئیس جمهوری این کشور منتظر پذیرایی از دوست قدیمی خود شاه بود. گرچه قرار بود محمد رضا شاه بعد از توقفی کوتاه در مصر و آمریکا برود، اما دولت جیمی کارتر قرار را عوض کرد و سرنوشت آخرین پادشاه ایران جور دیگری رقم خورد. سفری که شاه به بازگشتش فکر می‌کرد برای او در غربت به پایان رسید. اما شهبانو فرح میگوید امید را از دست نداده. او هنوز به روزی فکر می‌کند که به وطنش بازگردد. علی همدانی، BBC.